Monsieur Mohammad Hadi Talahi est décédé dans un hôpital en Albanie le samedi 8 août. Il est le 26e victime du blocus inhumain imposé contre les camps d'Ashraf et de Liberty depuis 2009. Monsieur Talahi est décédé d'un cancer des poumons en raison des délais dans les soins qui lui étaient prodigués. Ces délais intentionnels sont le résultat du blocus médical et le rôle du gouvernement irakien pour empêcher son transfert temporaire à un hôpital à Erbil. Ce clip est un extrait de son intervention au camp Liberty concernant le siège inhumain imposé aux habitants de ce camp. تشکر از مسئولین که این فرصت را به من دادن. بگذارید فریاد بزنم. برای زنبه به کدامین گناه 22 نفر از خواهران و برادرانم در این محاصره این ضد انسانی پزشکی جان خود را دست دادم. آقایان نماینده سازمان ملل و سفارت آمریکا چون همه به ما وعده وعید دادید و ما را به لیبرتی آوردید، مثلا لیبرتی، و دعوت حفاظت دادید. من یک بیمار سرطانی هستم، مدت 1 سال است مبتلا به سرطان هستم. بارها شکایت نوشتم، تومار امضا کردم برای ارگانهای مختلف سیبرم، ولی هیچگاه جوابی داده نشد. صدای من به جایی نرسید. ای کاش فقط من بودم. تعداد زیادی از خواهران و برادرانم 2 سال است پشت ساده ترین امکانات پزشکی مثل سیتی اسکن، MRI موندن. ای شرم بر شما. 14 بار از خروج من به بهانه‌های مختلف از قبیل مترجم جلوگیری کردم، یا آنقدر جلوی در مرا نگه داشتن تا زمان خروج، زمانی که به بیمارستان رفتم. بیمارستان تعطیل شده بود و دکترها رفته بودن و کاری برای من انجام نشد. چند بار هنگام شیمی درمانی که احتیاج به 4 ساعت زمان داشتم قبول نکردن، فشار آوردن که آن را با بالا بردن سرعت استرام به 1.5 ساعت تقلیل دادیم که تشنج گرفتم. ای شرم بر شما باد. هنگام خروج مرا که حالم خوب نبود روی پرانکارت بودم، برای بازرسی پایین آوردن تا دلم به هم خورد. به زمین افتادم و فرومایگان به ما خندیدن. شکایت کردم، باز هم به جایی نرسید. جواب سکوت بود. سکوت. میدانید سکوت علامت چیست؟ در زبان فارسی ضرب‌المثلی است که میگوید سکوت علامت رضاست. آری با سکوت خود اجازه میدهند که محاصره زندان انسانی ادامه پیدا کند. من که از این جنایتکاران انتظاری ندارم، ولی درد آنجاست که ارگانهای زیر ربط و بشری هم از آنها حمایت میکنن. بیچاره فرومایگان فکر میکنن میتوانن از این طریق مجاهد را به زانو در آورن و به ندامت و تسلیم میکشانن. باید بگویم کور خونده اید. اگر 1000 بار، بیشتر از 1000 بار این فشارها را بیشتر بکنید، درد رنج را هم بیشتر بکنید، به محض اینکه صدایم در بیاید باز خواهم گفت مرگ بر از ولایت فقیه، درود بر رجب.